هزاران شکر و سپاس که این فضل الله ارحم الراحمین شامل این بنده کوچیک شده که با تمام گناه و معصیت‌ها و ناتمامی‌ها و غفلت‌ها و بیماری‌ها این فرصت فراهم شده در شبکه جهانی کلمه که میتونیم این قصه ها رو با هم بخونیم. این فضل الله بوده. امیدواریم که نور ایمان و حقیقت و صداقت و پاکی رو نصیب من و شما که این قصه ها رو میشنوید بکنه. این رحمت بزرگیه، فضل بزرگیه که ما میتونیم دقایقی رو کنار نسلی زندگی بکنیم که نسل اولیه اسلام بوده، نسلی برگزیده بوده، نسلی بوده که شاگردان مستقیم رسول خدا صلی الله علیه و سلم بودن، مخاطبان اولیه اسلام بودن، نسلی که چگونه از جاهلیت و شرک و خرافات به سوی حقیقت و اسلام اومده و این فضل بزرگیه که الله نصیبمون کرده. امیدواریم قدر این رو بدونیم، بتونیم این رو به دیگران هم انتقال بدیم. بله، داستانی که امروز با هم میخوایم بخونیم داستان بانوی بزرگوار دیگریه، صحابیه دیگریه از جمع صحابیات، ستاره دیگه از ستارگان آسمان دعوت اولیه اسلام، سلما بنت صخر رضی الله عنها. ببینیم ایشون کی هست. شاید برای شما خیلی عجیب باشه این اسمها رو میشنویم فقط بدون این که ما بدونیم حقیقت چیه. حالا من خودم هم ابتدا میگم ایشون کی هست. ایشون مادر ابوبکر صدیق رضی الله عنه هست، مؤمن هست، مهاجر هست و جزو کسانی که با رسول خدا صلی الله علیه و سلم بیعت کرده. خوب نگاه کنید خداوند چی میگه در آیه 15 سوره احقاف. وقتی که توصیف میکنه حالات یک انسان مؤمن رو میگه رب اوزعنی ان اشکر نعمتک. خدایا به من این توفیق بده بتونم نعمتهای تو رو سپاسگزاری کنم، به جای بیارم. التی انعمت علی و علی والدی، نعمتهایی که به من دادی و به پدر مادرم دادی. و ان اعمل صالحا ترضا، و کاری نیکی بکنم، اعمال صالح انجام بدم تو راضی بشی اون. و اصلح فی ذریتی، و خدایا فرزندان من رو اصلاح بکن. انی تبت الیک و انی من المسلمین، خدایا من توبه کردم، رو آوردم به سوی تو و من از مسلمانان هستم. خوب دقت کنید در قبیله بنی تیم ما صحابیه بزرگواری رو که میخوایم نقل بکنیم درش وجود داره. همین مادر ابوبکر صدیق رضی الله عنه هستش. ایشون مشهور هست در بالاخره ادب، اخلاق، رفتار، خوش برخوردی و ذکاوتی که وجود داره بین زنان این قبیله بنی تیم هست. باز ایشون نسبت به بقیه دارای یک توان بیشتری هست و غالبا دختران بنی تیم از این بهره اخلاق و ادب و بالاخره ذکاوت اینها بهره مند بودن، به ویژه در ارتباط با همسران خودشون. خب از بین زنان بنی تیم و زنانی که به اسلام جزو اولین سابقینی هستن که به اسلام روی آوردن، خب ما میبینیم که مادر ابوبکر صدیق سلما بنت صخر هست. سلما بنت صخر ابن عامر ابن کعد سعد ابن تیم که این سلسله نسب مادر ابوبکر صدیق هست. این صحابیه بزرگوار نگاه کنید دارای خیر و برکت فراوان هست، فضیلت هایی که ما بخوایم نقل کنیم. مادر ابوبکر صدیقه، جز اولین کسی که اسلام رو از مردان پذیرفت. خلیفه رسول خدا صلی الله علیه و سلم هست، اولین خلیفه رسول خدا، جانشین رسول خدا هست. کسی که خداوند در مورد ایشون کلمه ثانی اثنین از هما فی الغار نقل میکنه، یعنی یار غار رسول خدا هست. که حسان ابن ثابت شاعر رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مورد ابوبکر صدیق چی میگه؟ میگه خیر البریت اتقاها و اعدلها، بهترین مخلوقات خدا که از همه با تقواتر هست و عادلتر هست بعد النبی، بعد از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم. این داره شاعر پیامبر میگه. و اوفاها، و با وفاترین اونها به ما حملا، از اون که حقیقت دین رو درک کرده. و ثانی التالی المحمود مشهده و اول الناس منهم صدق الرسلا. این دومین فردی است که در اون شهادت آیات الهی میاد و اولین شخصی است که رسالت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم رو تصدیق کرده. خب اینو داشته باشید. ایشون مادر بزرگ ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها هستند که این هم یکی از فضیلت هایی که نصیبش میشه. همسر ایشون کی هست؟ همسر ایشون عثمان ابو قحافه هست. عثمان ابو قحافه که پدر ابوبکر هست. خب ایشون هم صحابه پیامبر میشه و ایشون هم بعد از روز فتح مکه مسلمان میشه. و این فضایل رو کنار هم داشته باشید. ببینید این همه خیر در یک خانوم جمع میشه. سلما بنت
صخر، مادر ابوبکر صدیق. حالا من ببینیم داستان اسلام آوردن ایشون چگونه است که ایشون معروفه که اسلام ام الخیر، اسلام مادری که بهترین فرد هست، مادر بهترین فرد بعد از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم. ام خیر خب به پیامبر یا به عبارتی سلما، ایشون معروف به کنیش ام الخیر هم هست، ام الخیر یا سلما نسبت به پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم توجه خاصی داشت، به نیکی میکرد ایشون از همون ابتدا، چرا که ایشون از کوچکی میدید که ابوبکر صدیق و پیامبر با هم محمد صلی الله علیه و سلم دوستن، رفاقت دارن و از کوچکی اینا با هم بودن، کنار هم بودن، دوستانی بودن که با هم بزرگ شده بودن و خب طبیعیه که اون حس محبتی رو که نسبت به پسرش ابوبکر داشت نسبت به پیامبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم هم داشت. صاحبان تراجم و سیرت نقل میکنن که ام الخیر یا همین سلما بنت صخر ابتدا مسلمان شده بودن، از همون کسانی بود که در نسل اولیه مسلمانان هست، یعنی قبل از اینکه به خونه دارالارقمی باشه یا هم در خونه دارالارقم، در هر صورت در همون ابتدا ایشون مسلمان شده و پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بیعت کرده و داستان اسلامیشون هم داستان خیلی زیباییه، خیلی اثرگذار هست و داستانیه که ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها نقل میکنه که بعد نیستی داستان رو بشنویم. داستان از این قراره که میگه اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و سلم جمع شدن، اجتمع اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، اصحاب جمع شدن، مشورت شورای تشکیل دادن، خب نسل اولیه بودن، میگه کانوا 38 رجلا، 38 نفر مرد بودن. الح ابوبکر علی رسول الله صلی الله علیه و سلم فی الظهور، ابوبکر خیلی اصرار میکرد که ما باید کاری بکنیم که اسلام رو علنی کنیم. الان از اینکه ما میریم اینجا پنهانی داریم تو خونه ها دعوت میکنیم تبلیغ، الان زمانی که ما بریم علنی بکنیم. بعد پیامبر گفت یا ابوبکر اینا قلیل، ما تعدادمون کم هست. ابوبکر میگه همچنان اصرار بر این امر داشت، بالاخره مشورت بود، هر کسی نظر خودش میداد، به رسول خدا صلی الله علیه و سلم اصرار میکرد تا اینکه بالاخره فرمان الهی بر این شد که بله اسلام رو شما باید اظهار کنید و آشکار کنید. مسلمانان در اطراف مسجد الحرام با هم چیکار شدن؟ پراکنده شدند و ابوبکر صدیق در بین مردم ایستاد و شروع کرد به سخنرانی و رسول خدا صلی الله علیه و سلم نشسته بود. اینجا نقل شده میگن اولین خطیبی است که مردم رو به عنوان یک خطیب و سخنران بعد از رسول خدا صلی الله علیه و سلم داره به سوی خدا و رسول خدا دعوت میکنه. خب ایشون هم خب اهل دانش و کرم و فضائل بود، شروع کرد مردم رو بلند شد سخنرانی کرد، مردم دعوت کرد به سوی خدا و رسول که باید اطاعت کنید در دین خدا. خب چه اتفاقی میفته؟ اینجا مشرکان وقتی این صحنه رو دیدن به شدت عصبانی شدن، به سوی ابوبکر صدیق و مسلمانان اندکی که اونجا بودن حمله ور شدن و به شدت اینها رو شروع کردن مورد ضرب و جرح در اطراف مسجد الحرام تا جایی که میتونستن. ابوبکر صدیق رو زیر پاهای خودشون گرفته بودن و به شدت میزدن و شدت ضربات و حمله به حدی بود که اصلا نمیشد تصور کرد. عتبه ابن ربیعه با کفش‌های خیلی مخصوصی، فرض کنید مثل پوتین به اصطلاح ما، کفش‌های مخصوص خاصی داشت که اونا میگن نعلین مخصوفتین، یعنی دارای مثلا کف‌های خیلی محکم و چیزی بود. با این کفش‌هاش میزد تو صورت ابوبکر صدیق رضی الله عنه تا چهره ایشون رو میمالید، با اون کفش‌هاش با شدت مورد حمله قرار داده بود تا جایی که تمام این بینی ورم کرده بود و اصلا نمیشد کسی نگاه میکرد بینی و از صورت خون اینها تشخیص نمیداد. خب صحنه حمله به ابوبکر صدیق بسیار شدیده در اینجا، طوری شدید این صحنه حمله که اصلا نمیشد تصور کرد. قبیله ابوبکر صدیق بنو تیم وقتی ماجرا رو شنید و خبر شد ابوبکر اونجا مورد حمله قرار گرفته و افرادی که اونجا بودن بلافاصله خودشون اومدن برای نجات ابوبکر، خبر رسید که ابوبکر کشته شد زیرش، اومدن ابوبکر رو از دست این مشرکین نجات دادن. البته خودشون هم تو مشرک بودن ولی از دست اون کسانی که حمله کرده بودن، به ویژه عتبه ابن ربیعه، و این رو تو یک پارچه‌ای قرار دادند و بردن به خونه ابوبکر. خب هیچ کسی دیگه شک نمی‌کرد، همه فکر می‌کردن ابوبکر مرده. اینقدر ابوبکر صدیق رو اینها زده بودند و به قول ما لگدکوب و لگدمال کرده بودن و خونینش کرده بودند. و قبیله بنو تیم وقتی دید اینجوری شد برگشتن جلوی مسجد الحرام و گفتن والله لئن مات ابوبکر لنقتلن عتبه ابن ربیعه، اگر ابوبکر مرد ما عتبه ابن ربیعه رو میکشیم. میدونید این قانون عربه،
قانون عرب جاهلی قبل از اسلام بود که قبایل از هم دفاع میکردن. همین یکی از همون ابزارهایی است که میبینیم رسول خدا صلی الله علیه و سلم هم سبب دعوت ایشون میشه، استحکام دعوت میشه. چرا که اگر کسی مورد حمایت قرار نگیره، خب مشرکان خرافه پروران رو نابود میکنن. باید این حمایت ها وجود داشته باشه. و خب این قبایل عربی بود، اینا خب با اینکه مسلمان نبودن، قبیله بنو تیم، اما این حس غیرت عربی و جاهلی خودشون رو داشتن، دفاع از هم قبیله خودشون، هم پیمان خودشون. الان هم تو قبایل همینجوریه، اگه یه قبیله کسی رو پناه بده با تمام جان و دل و مال خودش از اون دفاع میکنه. اینا گفتن بله اگر ابوبکر مرد ما عتبه ابن ربیعه رو قطعا خواهیم کشت. برگشتن اومدن پیش ابوبکر، رو به پدر ابوبکر ابو قحافه کردن که با ابوبکر صحبت کنه، ببینه میتونه ابوبکر صحبت کنه، به هوش، مرده زنده است. و تا اینکه آخر روز که شد، روز تمام شد، ابوبکر به هوش اومد و وقتی که ابوبکر به هوش اومد شروع کرد صحبت کردن. اولین صحبتی که کرد ما فعل یا ما فعل به رسول الله صلی الله علیه و آله، ما رسول خدا صلی الله علیه و آله چه اتفاق افتاده، از رسول خدا چه خبر دارید، ایشون چه جریانش، اصلا حال خودش رو فراموش کرد، به فکر خودش نبود. همون لحظه که ببینید رسول خدا چه اتفاقی افتاده. تا همینجا داستان رو داشته باشید. ادامه داستان رو در جلسه بعد با هم خواهیم خوند که ببینیم ابوبکر صدیق در این حالت چگونه داره برخورد میکنه. خب شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. خداوند یار و نگهدارتون باشه.